صهیونیستی برای مقابله با نظام اسلامی تلقی شده و مرتکبان به عنوان محارب به اشد مجازات محکوم خواهند شد. هر گونه کمک و مساعدت به عوامل و جاسوسان رژیم صهیونیستی در قالب در اختیار قرار دادن اماکن مسکونی یا تجاری به عنوان محل استقرار افراد یا تجهیزات دشمن یا در اختیار قرار دادن وسیله نقلیه، همچنین موضوعات مختلف. خیلی متشکر از اینکه با ما همراه هستید. آنچه که ملاحظه می‌کنید تجاوز رژیم صهیونیستی به خاک جمهوری اسلامی ایران و منطقه صدا و سیماست. آنچه که ملاحظه کردید تجاوز آشکار رژیم صهیونیستی به صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران است. معاونت سیاسی صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران هدف حمله متجاوز قرار گرفت. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. مردم شریف ایران آگاه باشید. آنچه که دیدید، صدایی که شنیدید، صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استادیوم صهیونیستی برای مقابله با نظام اسلامی تلقی شده و مرتکبان به عنوان محارب به اشد مجازات محکوم خواهند شد. هر گونه کمک و مساعدت به عوامل و جاسوسان رژیم صهیونیستی در قالب در اختیار قرار دادن اماکن مسکونی یا تجاری به عنوان محل استقرار افراد یا تجهیزات دشمن یا در اختیار قرار دادن وسیله نقلیه، همچنین موضوعات مختلف. خیلی متشکر از اینکه با ما همراه هستید. آنچه که ملاحظه می‌کنید تجاوز رژیم صهیونیستی به خاک جمهوری اسلامی ایران و منطقه صدا و سیماست. آنچه که ملاحظه کردید تجاوز آشکار رژیم صهیونیستی به صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران است. معاونت سیاسی صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران هدف حمله متجاوز قرار گرفت. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. مردم شریف ایران آگاه باشید. آنچه که دیدید، صدایی که شنیدید، صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استادیوم